زن با سیاست به چه زنی میگن؟ به زنی که نه بازی روانی داره، نه مظلوم نمایی میکنه، نه کنترل مرد به دست میگیره. پس دقیقاً یعنی چیکار میکنه؟ یعنی این که توی هر رابطه 4 تا راهه. یا باخته، یعنی هیچ کدوم از ما خوشحال و راضی نیستیم. وقتی اون کاری رو درست انجام نمیده، شما شروع میکنید به سرزنش و توهین، اونم در دفاع خودش همین رفتار رو تکرار میکنه. در نتیجه دلخوری و ناکامی دو طرف است. راه دوممون باخت برده. یعنی چی؟ یعنی مدل قربانی شدن. جایی که تو از خواستهات میگذری فقط به خاطر اینکه طرف مقابلت خوشحال باشه. مثلا خانم که وارد رابطه میشه، برخلاف میل درونیش قید ادامه تحصیلشو میزنه، دیداره هفتگی با دوستاشو کلا کنسل میکنه، با خانواده‌اش کمتر رفت و آمد میکنه تا فقط طرف مقابلش راضی باشه. نتیجهش چی میشه؟ از دست دادن زندگی شخصی، فرصت‌ها و ارزش توی رابطه. راه سوم برد باخته. اینجا فقط حال دل خودت مهمه، آزادی طرف مقابل برات مهم نیست. مثلا وقتی به همسر فشار میاری که با خانواده و با دوستاش قطع رابطه کنه، میگی همه چیزت منم. در نتیجه شاید امروز به حرفت گوش بده، اما فردا پنهانکاری و دروغ سر کله‌اش توی زندگی پیدا میشه. راه چهارم برده. هنر یه زن با سیاست همین، یعنی جایی که دو طرف احساس رضایت کنن. مثلا عزیزم خیلی خوشحالم که وقت تو برای تفریح میذاری، منم دوست دارم با تو و هم با دوستام وقت بگذرونم. نظرت چیه ماهی یه روز به دیدن دوستامون اختصاص بدیم؟ نتیجهش اینطوری هم لحن شیرینه، هم زنانه و هم سیاست و